شهدا را خدا همه گناهشان میگذره، زنا کرده باشدن میگذره، عرق خورده باشدن میگذره، اما حق العبد، حقی کسی را بزرگ گرفته باشه، شهید اعلا را هم خدا برای وی نمیبخشه. خداوند دندان این ظالما رو میکند، در همین دنیا خارشان میکند، در همین دنیا جوانمرشان میکند، در همین دنیا محتاجشان میکند. حقی مردم دهد لذت به کامت، گلوگیر است در روز قیامت. پگه گلوت میگیرد، پگه کشتلت میگیرد، پگه نمازخوان باشی ثواب نمازات خداوند اول رویانده به او بیچاره میتید. اگر نماز نداشته باشی گناههای وی خداوند از گردنش ساقط میکنه، بالای تو دوبار میکند، تو روز جزا داری. مرگ برای تاجیکی که تاجیک خودش تحقیر میکند، مرد جوان مردی که تاجیکی خودش حقوقش پایمال میکند. مرگ بر این تاجیک، مرگ بر این مسلمان. مسلمان باید دست برادری مسلمان گیرد، مسلمان باید مسلمانی برادرش یاردم کند. مرتبار پهلوانی که حق حساب دیگران زندگی کنی، دستات نشکسته تم رنگی او کار کن. او بیچاره از خانهش آمده است، کودکاش در اونجا محتاج، پدر و مادرش محتاج، همسرش ششمشار که شوهرش دوستم کار میکنه روان میکنه، تو الهیم جوان مرشی پولی وی بزرگ میگیری، وی کجا رود؟ آهی مظلوم خواهی نخواهی میگیرد. لبی خشک مظلوم را گو بخند. شما مظلوم ها خنده کنه، دعا کنه، خداوند دندان این ظالما رو میکند، در همین دنیا خارشان میکند، در همین دنیا جوانمرشان میکند، در همین دنیا محتاجشان میکند. والله 10 سومه که از شما میگیرن 1000 سومشان از دست میتیان. اینو فراموش نکنه. من نفرت دارم به او جوانی، به او تاجیکی که تاجیک خودش تحقیر میکند، تاجیک خودش آزار میتید. یهودی ها امروز به وحدتشان دنیا را در قبضشان گرفتند. صدقه جوان مردی شوند. مراد هم خیلی جوان مرد. رسول اکرم جوان مرد، جوان مرد رو میگن که من سلم المسلمون من لسانه و یدی. جوان مرد مسلمان همون جوان مرد است که دیگه مسلمان ها از ضرر زبان او، از ضرر دست او ایمن میمونند. حرکت میکنه دیگران دو فایدهش رسند نه زیانش. این مسلمان میگوید اتقی دعوت المظلوم. رسول اکرم میگه از دعای مظلوم بیچاره، از دعای مظلوم بی پشت و پناه، از دعای مظلومی که شاید ضعیف و ناتوان حذر کن، فانه لیس بینها و بین الله حجاب. بین دعای او بین پروردگار پرده نیست و اجابت میشد. روز خون جگرت میخوری. مظلوم میره خندان به بهشت. این که دعوا داشت در اینجا غرور داشت، نماز میخواند، مسجد میرفت، به خاطر این ظلم کردش میره به دوزخ. نبا شاعر اوی میگه لبی خشکی مظلوم را گو بخند، که دندان ظالم را خواهند کند. بنا بچه های خوش رو بازم میگم به یک دیگرتان انصاف کنه، به یک دیگرتان رحم کنه، به یک دیگرتان دست یاری دراز کنه.